خیلی خوشحال شدم که اینجا آمدم. به وفد من خواهش کردم که بیایم اول به روضه امام رضا اینجا سلام بکنم. اینجا بعد از این میرم به تهران. اینجا آمدم دعا کردم به خود، به پاکستان، به عوام پاکستان و ما مسلمانان. انشاءالله قبول میشه، مقبول میشه. اینجا با برکت است. دولت ایران و پاکستان همواره روابط بسیار خوب و عالی برقرار بوده و ایشون امیدوار هستند که در واقع با انتخاب ریاست جمهوری جدید ایران هم این ارتباطات بیش از پیش تقویت بشه و به ویژه در حوزه‌های مختلف فرهنگی و سیاسی. ایران و پاکستان.